روز میلاد حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام روز با عظمتی است. به فرمایش مرحوم آقای حاج موسی جواد آقای تبریزی ملکی، عالم فقیه عارف بزرگوار، عظمت روز 3 شعبان را باید از عظمت حسین بن علی به عنوان پرتوی از اون عظمت به حساب آورد و به شمار آورد. روز بزرگی است. در این روز کسی متولد شد که سرنوشت اسلام وابسته به او، به حرکت او، به قیام او، به فداکاری او، به اخلاص او بسته بود. دل میں امید کی ایک شمع جلا دی تو نے، ماہ شعبان کی توقیر بڑھا دی تو نے، بول اٹھی تیسری شعبان حسین، اے میری جان حسین، اے میری آن حسین، اے میری جان حسین، اے میری آن حسین، شہزادی تو پھر آ گئے اب